و تشکیل یک جبهه بزرگ از انسانیت نیالوده معاصر بود که باعث و به وجود آمدن یک قدرت نوین شد که تونست رو در روی جبهه تجارت پیشگان همدست با ارتجا که اساساً قدرت‌های حاکم و رسمی هستند رو جلوش بیسته و اهداف خودش رو ذره به ذره با تلاش و تحمل رنج‌ها محقق کنه. می‌دونید که هر مقاومتی، هر مبارزه‌ای نیاز به یک رهبر داره که از یک طرف الهام بده به اعضای مقاومت که به مبارزشون ادامه بدن و از طرف دیگه اونا رو سازمان بده و بهشون بگه که چی کار باید بکنن و چی کار نباید بکنن. و خانم مریم رجوی رهبر بسیار برجسته‌ای که این تنها من نیستم که به اون اعتراف میکنم، بلکه بسیاری در بیرون از ما اون اعتراف کردن و در پارلمان انگلیس به طور خاص و همچنین در استراسبورگ در جایی که ایشون حضور داشتن و سخنرانی کردن شخصیتشون مورد تقدیر و احترام شخصیت هایی که اونجا بودن قرار گرفت. من نه تنها از جانب خودم بلکه با توجه به تجربیاتی که در کار با خانم رجبی داشتم و همطور توجهاتی که مجلس اعیان و عوام تو انگلیس نسبت به خانم رجبی دارن، ما همگی مدیون خانم رجبی هستیم به خاطر رهبریشون، رهبری این مقاومت، و میخوام که صمیمانه‌ترین و گرم‌ترین تبریکاتم رو به ایشون و همه شما به خاطر این پیروزی بزرگ بگم. اما حرف آخر یک سوال دیگر است. آیا این رویکرد در مبارزه و اعتقاد به میتوان و باید که نقش پایی اون رو در دستاوردهای بزرگ برای مقاومت ایران میبینیم چه پیامی برای مردم ایران داره؟ این نتیجه‌ای هست که هر ناظری خودش باید بگیره. اون چی که شاهدش هستیم اینی که ملت ایران زیر وحشتناکترین سرکوب‌های تاریخ تسلیم نشده. ابعاد اعدام‌ها رو همه در ایران دیدن. ابعاد وحشیگری‌های رژیم پلید ملت فقیر رو در امر سرکوب و اختناق و شکنجه و تجاوز همه دیدند، اما ملت ایران تسلیم نشد. این ملت مقاومتی داشته که در این 30 سال پرچم رو همواره در اهتزاز نگه داشته و با شعار میتوان و باید همه چیز رو از درون خودش و با تکیه به ایمان خودش محقق کرده. طبعا این ملت بیانیه های اعتقاد به میتوان و باید رو هم که کم نبودند دیده. این افواج ایرانیانی که در خارج از کشور با الگوی میتوان و باید به پشتیبانی از مقاومت برخواستند، در فضای آزادی که در خارج کشور وجود داره میتونند حمایت خودشون و تأثیر پذیری خودشون از مقاومت نشون بدند، میتونند نشانه از تأثیر پذیری ملت ایران
از این مقاومت باشن، همونها که زیر اختناق حاکم نمیتونند به طور علنی از جانبداری از این مقاومت حرفی بزنند و سخنی بگند. اما بیشک وقتی ارزش‌ها از دیوارهای اختناق عبور کرده و میکنه، جامعه بشری مثل ظروف مرتبطه ارزش‌ها رو میگیره و از الگوهاش تبعیت میکنه. مطمئناً پایداری مردم ایران راهبندها را کنار خواهد زد و آزادی را بر سریر پیروزی خواهد نشاند. آزادی و حیات زیبنده کسانی است که هر روز از نو برای آن و برای کسب آن می جنگند. زیبنده خلق محبوبمان و شایسته یکایک شما.